آنهایی که می‌خواهند حقیقت را کشف کنند، باید به عقایدی که عجولانه در دوران کودکی کسب کردند بی‌اعتماد شوند. این حرف رن دکارت، فیلسوف عصر روشنگری، خیلی خوبه. ولی وقتی اون خانواده فقط بهت کتک زدن و فرق یاد داده باشن چی؟ وقتی مجبور باشی از همون سن کم شروع به کار کنی چی؟ اینا سوالاییه که توی ذهن دیوید 15-16 ساله مثل یک روح سرگردون میچرخید. نوجوان چاق 136 کیلویی، افسرده و خودبیزار. شاید حتی توی خوشبینانه ترین حالت ممکن دیوید جوان فکرشو نمی‌کرد که یه روزی قرار تبدیل به نماد سخت‌کوشی بشه. با اون وزن زیاد تبدیل شد به دونده 2 ماراتون که رکوردای زیادی رو هم شکوند. میگن رکوردها به وجود میان که بشکنن، ولی دیوید گاگینز رکورد نشکند. سقف فکری و عقاید ظالمانه دوران کودکیشو شکوند. اون الان تبدیل شده به یک میلیونری که کتاب‌های خودشو میفروشه. نمیتونی به من آسیب بزنی. کتابی در وصف ظلم‌های پدرش. آره شاید این کارا رو کرده که کتاباشو بفروشه و پولدار شه. خب نوش جونش. حداقل نشون میده که تغییر کرده و توی زندگی یک دستاوردی داشته. میدونید انگیزه واقعی و فیک فرقشون کجاست؟ انگیزه فیک تو رو تشویق به منفعل بودن میکنه، ولی انگیزه واقعی اصلا تشویقت نمیکنه. انگیزه‌ای که میگه باید زجر بکشی تا به دست بیاری. توی بازار مکاره رویا فروشای امروزی میشه گفت دیوید گاگینز دهنکجی به این شعارهای زرد و به درد نخور. و امروز میخوایم ببینیم این پسری که اصلا دوران کودکی و نوجوانی خوبی نداشت چجوری از زیر آوار آرزوهایی که پدرش رو سرش خراب کرده بود بیرون اومد. با من همراه باشید که کلی حرف جالب داریم. من سید پور هستم و به یک ویدیو جدید از کانال قدرت کلام خوش اومدید. خب اولین قانون دیوید گاگینز اینه که میگه باید زجرشو تحمل کنی تا به یه چیزی که میخوای برسی. اون یک جمله معروفی داره که میگه همیشه سخت باش. Stay hard. زندگی پرفراز و نشیبش نشون میده که یاد گرفته سختی باعث میشه هم قدر دستاورداتو بدونی و هم مطمئن باشی که به آرزوات میرسی. البته که خب دیوید گاگینز توی این زمینه خیلی سختگیره و یه جاهایی هم خیلی افراطی سخت میگیره. ولی خب بالاخره اینم سبک خاص خودشو داره. گویا توی دوران نوجوانیش انقدری سختی دیده که میدونه هزینه قوی نبودن چقدر زیاده. برعکس خیلی از شعارهای انگیزشی که بیشتر به شما این حسو میدن که شرایط اونقدر هم بد نیست و خیالت باید راحت باشه، دیوید گاگینز میگه تا وقتی مرگو به چشمات ندیدی مطمئن نباش که بهش میرسی. درسته که کمی خشنه، ولی خب آیا واقعا کسی تضمین کرده که خشن نباشه؟ حداقل توی حرفای گاگینز اینقدر سختگیری وجود داره که میشه مطمئن‌تر بود که تلاشامون یک تضمین پشتش وجود داره. ولی باید یادمون باشه که زندگی هیچ تضمینی به ما نداده. توی مصاحبهش با دکتر اندرو هوبرمن خودش میگفت که اگر یه روزی با من زندگی کنید تازه میفهمید که زندگی من چجوریه. میگه من اصلا به خودم آسون نمیگیرم. از لحظه‌ای که پا میشم یه جورایی دارم میجنگم و فقط انجامش میدم تا اینکه آخر شب این جنازه‌ها میافتم. توی پرانتز این رو هم بگیم که این حس خستگی خیلی زیاد از شدت کار واقعا خیلی وقت لذت بخشه. آخر شب یه حس خوشایندی بهتون میده که امروزت رو واقعا درست و خوب استفاده کردی. شما هم چنین تجربه‌ای داشتید؟ مورد بعدی که گاگینز بهش اشاره میکنه اینه: The only way to grow is suffer. اون تنها راه رشد و قدرت گرفتن رو تحمل کردن این مشکلات میدونه. میگه تحمل کردن باعث میشه که تاب‌آوریمون بیشتر بشه. مثل عضله‌ای که هر چقدر بیشتر کار کنه همونقدر قوی‌تر میشه. تحمل کردن مسائل ذهنمون رو قوی‌تر میکنه. و یکی از دلایل اصلی انسان برای قوی‌تر شدن قدرت ذهنی بالاست. اون اعتقاد داره که اگر به خودمون آسون بگیریم زندگی برامون سخت میشه و اگر به خودمون سخت بگیریم زندگی آسون میگذره. گاگینز به این معروفه که یه روز تصمیم گرفت یهویی بره 100 مایل بدوه، جوری که بعدش بیمارستان بستری شد. ولی بالاخره اون کارو تموم کرد. رکوردای عجیبی هم توی این زمینه داره و دوره‌هایی توی ارتش آمریکا گذرونده که افراد انگشت شماری میتونن این کارو انجام بدن. حالا چرا این کارو میکنه؟ چون اعتقاد داره موندن توی منطقه راحتی باعث مرگ تدریجی میشه و میگه که باید همیشه چالش‌های جدید رو امتحان کنید تا اجازه ندید که این اتفاق بیفته. مورد بعدی که گاگینز میگه خیلی جالبه. اون میگه مثلا اگر میخواید به هدفهای سطح 100 برسید، نباید به اندازه 100 تلاش کنید. باید به اندازه 120 برید جلو. چون توی مسیر اتفاقات پیش بینی نشده‌ای وجود داره که نمیشه همشون هم کنترل کرد. اون میگه باید اهدافی بزرگتر از تصورتون انتخاب کنید تا بتونید به ممکن‌ها برسید. به قول قدیمی‌ها چون که 100 آید 90 هم پیش ماست. انگیزه از دیدگاه گاگینز خیلی جالبه. شاید برای هممون پیش اومده باشه که مثلا پرسیدن آقا چرا فلان کارو انجام نمیدی؟ گفتیم انگیزه‌شو ندارم، شجاعتشو ندارم. ولی این یک خطای شناختیه، چون ما فکر می‌کنیم که انگیزه باعث نتیجه گرفتن میشه. ولی افرادی مثل گاگینز اعتقاد دارن که تلاشه که باعث انگیزه میشه و یه جورایی جفتش تکمیل کننده همدیگه هستن. اگر تلاش رو ماشین فرض بکنیم، انگیزه رو هم میتونیم به بنزین تشبیه کنیم. درسته؟ حالا شما ترجیحتون اینه که یک لامبورگینی بدون بنزین داشته باشید یا یک ماشین معمولی که بنزین هم داره؟
اگر هدف حرکت و رسیدن به اون کار مهمتون باشه، آیا واقعا لامبورگینی براتون مهمه؟ نه، احتمال زیاد سری میذاریدش کنار خیابون و یک تاکسی میگیرید تا بتونید به اون کار مهمتون برسید. پس کمی انگیزه داشتن و کمی تلاش بهتر از بمب انگیزه بودن و شروع نکردنه. توی همه این اساتید انگیزشی زرد، اگر کسی هم حق داشته باشه که فقط بگه شروع کن، اون دیوید گاگینزه. حالا بیاید یه تمرین رو با هم انجام بدیم که بعدش میتونید جوابتون رو توی کامنت ها هم بنویسید. بعدش کامنت ها رو با هم میخونیم و بررسی میکنیم. بیایید بگید توی 2 سال گذشته چند تا کاری بود که بعد از انجام ندادنش حسرت خوردید و یا اینکه متوجه شدید که شخصی که از شما توی اون موضوع ضعیف‌تر بوده شروع کرده و از شما بهتر شده. چند تا کار بوده که همه چیش وقف مراد بوده و فقط شروع شما رو لازم داشته ولی به بهونه‌های مختلف عقب انداختید. اگر توی 2 سال گذشته بیشتر از 5 تا کار مهم بوده، نشون میده که دایره آرامشتون رو خیلی دوست دارید. بله، دایره آرامش واقعا خیلی خوبه. چرا وقتی که باید همه چی وفق مراد باشه خودمون رو توی دردسر بندازیم؟ اما سوال اینه که آیا زندگی واقعا بدون تغییره؟ آیا 10 سال دیگه حسرت اینو نمیخورید که ای کاش کمی بیشتر کنجکاوی میکردید و بیشتر علیه خودتون کودتا میکردید؟ نیچه میگه اگر میخوای ستاره‌ای رقصان به دنیا بیاری، باید درون خودت آشوب بپا کنی. مورد بعدی که گاگینز دربارش زیاد حرف میزد، بحث جزا و پاداش بود، یا همون چماق و هویج که توی علم روانشناسی هم خیلی ازش استفاده میشه. مفهوم پاداش یا هویج یعنی اینکه اون شخص برای شوق رسیدن به یک چیزی داره تلاش میکنه. ولی مفهوم چماق و جزا یعنی شخص از ترس یک اتفاقی داره اون کار انجام میده. حالا کدوم مهمتره؟ هر دوش. این شمایید که باید ببینید کدومش براتون بیشتر کار میکنه. یکی ورزش میکنه که هیکلش خیلی خفن بشه و یکی هم ورزش میکنه چون میترسه وزنش بالا بره و به دیابت و چربی خون و اینجور چیزا مبتلا بشه. ولی خب بهترین نوع انگیزه ترکیبی از هر دوتاشه. گاهی ما رو شوق رسیدن به چیزی تکون نمیده، بلکه ترس از دست دادن چیزیه که به خودمون میاره. برای گاگینز اما اینجوری نبود. اون میگه من همیشه جزا و چماق رو میدیدم. همیشه درونم اون بچه 130 کیلویی زندگی میکنه که اگر تنبلی کنم دوباره بهش میرسم. و این برام هر روز انگیزه میشه که کارم رو انجام بدم. کاری که شاید اصلا اون لحظه نه حوصله‌شو دارم نه انگیزه‌شو. ولی یه جورایی این ترسه که منو به کار کردنی وادار میکنه که بهش اون لحظه علاقه‌ای ندارم. حالا سوال اینه که توی ذهنیت شما چند درصد چماق و چند درصد هویجه؟ اگر حس میکنید انگیزه انجام کاری رو ندارید، پیشنهاد میکنم که یه سر به تنظیمات مغزتون بزنید و این درصد چماق و هویج رو تغییر بدید. احتمال زیاد مشکلتون حل میشه. و مورد آخر که اول ویدیو هم قولشو دادیم، اینه که چجوری دیوید گاگینز توی شرایط سخت دووم می آورد. اون به این 3 اصل و قانون خودش پایبند بود. طرز تفکر یا همون مایندستش، تحمل سختی‌ها و اهمیت استمرار. اون میگفت طرز فکرتون رو باید جوری تغییر بدید که هر تهدید و مشکلی رو به چشم یک فرصت ببینه. سختی‌ها رو باید به جون بخرید و باهاش غریبی نکنید. و فارغ از نتیجه کاری که میدونید درسته رو انجام بدید تا دونه آرزوی شما توی خاک سفت و سخت زندگی شروع به جوونه زدن کنه. از نظر دیوید گاگینز موفقیت یعنی تسلط روی خود. اینکه بتونیم اون پسر 130 کیلوی درونمون رو شکست بدیم. و موفقیت‌های بیرونی در اصل میوه اون پیروزی درونی هستن. ولی خیلی وقتا ما اشتباه اینو درک می‌کنیم. همونطور که ارسطو میگفت من آن کسی را که بر خود پیروز می‌شود از آنی که بر هزاران دشمن پیروز شده است را قوی‌تر می‌دانم. نمیشه توی 10-11 دقیقه کل تفکرات این شخص رو بررسی کرد. ولی امیدوارم این چکیده محتوا براتون مفید بوده باشه. اگر علاقه داشتید بگید که بیشتر از این شخص ویدیو بسازیم. لایک و کامنت انگلیسیتون برای حمایت لطفاً فراموش نشه. بی نهایت ممنون که حمایت میکنید. بی نهایت ممنون که کنار ما هستید. زنده باد خردورزی، زنده باد فلسفه، زنده باد انسانیت.